پروردگارا، دلانگیز ترین پاییز را برای سرزمینمان می‌خواهیم، برای کشتزارهایش در فصل درو، برای درختهایش که رختی از رنگ و درنگ دارند، برای رودهایش که تشنه بارانند. خدایا، در این پاییز نو باران را چون دریای رحمتت که چون همیشه بر ما جاری بوده فرو فرست، که آتش تابستان فرو نشیند، که خیالها آسوده شود در ترنم باران و باد. ایزدا، دلهایمان را در این پاییز نزدیکتر گردان و پاییز را عید مهر و دوستی قرار ده. خداوندا، از تو سلامتی می‌خواهیم و صلح، نه تنها برای خود بلکه برای همه مردم جهان که جنگ بوی نفرت می‌دهد و صلح شمیم مهربانی دارد و ما لایق مهربانی هستیم. ای مهربان ترین مهربان. پروردگارا، ایران را در این پاییز غرق رحمت فرما و مقرر کن در این ثانیه ها هرچه کینه و تنفر و دلتنگیز از دلهای ما رخت بربندد و پرچم سرنگ این سامان در اهتزاز بماند، که پاییز ایران عاشقانه شود، که عشق همان است که